چی موز میخوری؟ نوشی جان. دو نوشی تازه جان. زدم من میست دارم این تو. داری؟ حالا مشکل چیه بگین دیگه. مشکل تو بگو نه بفهم. تو نه شما بگو. میکروفون دست شما بگو. مشکل این واشرشه. ببین این داخلش یه واشر داره، میای نزدیک‌تر. این داخل یه واشر داره، زیرش یه دکمه است. خب این واشر یه گودی داره داخلش. اون گودی دقیقاً بعد دیگه ادامه نده دیگه، بذار ویدیو رو ببینم. ذوق آدم کور میکنه. و اما بزرگترین مشکل استفاده کننده از ماگ انیو 90. ماگمون کار نمیکنه، ماگمون خرابه، نه ماگتون خرابه، کارم میکنه. چند تا نکته رو باید رعایت کنید. اول از همه این دکمه فشار سنج بالاش و واشری که زیرش قرار داره حتما باید کیپ باشه تا دستگاهتون کار کنه. و اما مهمترین قسمت این واشری که دقیقاً دور اون میکسر یا اون بلیدرش قرار گرفته. شما باید این واشر رو یک بار جدا کنید اگر کار نکرد. موقعی که استفاده میکنید واشر رو جدا کنید، زیرش رو بشورید تا کپک نزنه. جاگذاری این واشر خیلی مهمه. اگر این واشر اشتباه جا گذاشته بشه، ماگ به هیچ وجه کار نمیکنه، چون این یه سیستم امنیتی خود ماگه، واسه اینکه بیرون از به قول معروف حالت معمول این بلیده روشن نشه. دقت کنید زمانی که شما میخواین این واشر رو جا بذارید، یه دونه دکمه دقیقاً یه 3 تا خار دارید و یه دونه دکمه. دقیقاً اینها باید روی اون خارها قرار بگیره و اون قسمت فرو رفتگی دقیقاً باید دکمه وسط اون فرو رفتگی قرار بگیره، وگرنه ماگ کار نمیکنه. یعنی شما اگر این واشر رو اشتباه بندازین، به هیچ وجه ماگتون کار نمیکنه و ارور قرمز رو دریافت میکنید. این ارور قرمز مرتبط با همین قضیه است. الان من واشر رو درآوردم مجدد، نکنید الان این 3 قسمت مختلفو و این قسمتی که مرتبط با همون گودیه رو ببینید، این قسمتی که مرتبط با گودیه رو دقیقاً اون دکمه رو وسط اون گودیه قرار دادم. مشکل ماگ انیو 90 اینجوری حل میشه. الان ببینید همه چی سر جاشه. حالا چراغ قرمز نمیتونه فعالیت کنه. محکم کنید. اگر در رو محکم نکنید آبی نمیشه و کار نمیکنه. الان دقیقاً آبی شد و با دابل کلیک ماگ برامون روشن شد. واسه اینکه ما واسهتون هم تست کنیم، یکی دیگه از عواملی که باعث میشه ماگ انیو 90 شما کار نکنه این قسمت ماکسه. شما باید حتما رعایت کنید که موادی که میریزید دقیقاً تا همین قسمت ماکس ریخته بشه، وگرنه به هیچ وجه سنسور اجازه نمیده و ماگ انیو 90 شما کار نمیکنه. خب این ماگ دقیقاً واسه یکی از مشتری عزیزمون بود. ما تصمیم گرفتیم که وقتی ایرادو بهشون توضیح میدیم این ویدیو هم تهیه کنیم. و اینجا در فروشگاه یک عدد موز به شیوه کاملا غیر بهداشتی. خب اینم که دیگه به درد نمیخوره، میذاریمش کنار. یه دونه گردو که از سوپرمارکت پایین تهیه کردیم. من به وسیله دست گردو رو میشکنم. البته گردو کاملا کاغذی بود. حالا اینجا رو از علیرضا خواهش میکنم یه مقدار ببره جلوتر. گردوها رو دقیقاً میریزم داخل خود ماگ به این حالت. کامل این ماگ میتونه هم یخ و گردو و نمیدونم بادوم و همه چی رو با استفاده از اون مایع برای شما بزنه. حالا اون مایع میتونه شیر باشه، آب باشه، هر چی که میخواین بریزید. و شیر پگاه گلستان تبلیغات نیست، فقط چون پگاه بود ما پگاه خریدیم. و شیر پگاه گلستان رو داخل ماگ میریزیم. اینجا دقت کنید باید با مواد رو اون قسمت ماکس برابری کنه. اگر شما بالاتر از ماکس قرار بگیرید به هیچ وجه سنسور کار نمیکنه و ماگ روشن نمیشه و شما دائم با پیغام چراغ قرمز مواجه میشید و اینا همه به خاطر اون بحث امنیتی خود ماگه که حالا شرکت دیرما اومده روی انیو 90 گذاشته. چون به هر حال اگر این بلیدر بیرون از حالت بخواد روشن بشه ممکنه دست و آسیب بزنه یا حالا مشکلات دیگه ایجاد کنه. الان ببینید من در رو میبندم. اینجا بازم توضیح میدم زمانی که شما دارید در رو میبندید باید محکم کنید. اگر محکم نکنید و سنسور تشخیص نده نمیتونید استفاده کنید. خب الان من در رو محکم کردم و دابل کلیک میکنم. با دابل کلیک روشن میشه. برعکس میکنم موقعی که داره حالا بلید رو انجام میده یا مخلوط کردن رو انجام میده میتونم ماگو بالا پایین کنم تا مواد خیلی راحت‌تر انجام بشه. حدود تقریبا 1 دقیقه میتونه بزنه. شما با یک بار شارژش یعنی فول شارژ بشه میتونید تقریبا 8 تا لیوان یا 8 تا از همین به قول معروف ماکس از این دستگاه
مواد تهیه کنید یا اون شیرموزتون رو تهیه کنید. الان دقیقاً چراغ آبیه و منم تکونش میدم، گذاشتم داره میزنه. امیدوارم حالا بچه‌ها صدای ماگم گذاشته باشن رو ویدیو. به این حالت قشنگ مخلوط میکنم. خب ظاهرا که تموم شد. حالا در ماگو براتون باز میکنم و بله ببینید اصلا کامل میکس گردو شیر و گردو و شیر رو با سمون با موز کامل میکس کرد. عالی. حالا توی لیوانم براتون میریزم که نگیدین، شاید تا تش میکس نشده قسمت رویه. ببینید الان قشنگ دارم میریزم تو لیوان و کامل میکس شده. ماگ فوق العاده خودم که دارم حدود 2 سال ازش استفاده میکنم و واقعا راضیم ازش. بریم که توضیح در رابطه با شارژ ماگ N90 بدیم. این در سیلیکونی رو موقع شستن حتما ببندین، وگرنه کلا بگم ماگ مرخص میشه. که یه ذره آبم توش بره ماگ مرخص میشه، ولی این در رو ببندین خیالتون راحت. با استفاده از کابل شارژ تایپ سی شارژ رو انجام بدید. وقتی وصل میکنید چراغ نمایشگر آبی میشه اگر شارژ داشته باشه، اگرم نه که قرمز میشه که انقدر صبر میکنید تا چراغ آبی بشه. فقط یه چیزی ببینید، من اینجا اشتباهی کردم، به شارژر متصل کردم. اگر به شارژر متصل کنم کلا ماگم تو به مرور زمان باتریش خراب میشه، چون باتری توان بالایی نداره. شما باید حتما به وسیله دستگاه پی دی مثل پاور بانک، تلویزیون، ریسیور و یا شارژرایی که میدونید ولتاژ رو تنظیم میکنن، نه هر شارژر موبایل بهش متصل کنید. شارژ رو انجام بدید که به 2 ساعت 2 ساعت و نیم هم زمان میبره فول شارژ میشه. الان من با پاور بانک انجام میدم، میتونید لذت ببرید.